من امروز میخوام شروع کنم به خواندن یکی از شاهکارهای ادبیات فانتزی، کتاب هابیت. این کتاب داستان ماجراجویی‌های بیلبو بگینز، یک هابیت خونه نشین و ساکت رو روایت میکنه که توسط یک جادوگر به نام گندالف و یک گروه از دورفا به سفری پرخطر و هیجان انگیز دعوت میشه. اونا قصد دارن از یک اژدهای بزرگ به نام اسماک یک گنج بزرگ رو پس بگیرن. تو این سفر بیلبو با دشمنان و دوستای زیادی روبرو میشه و کلی تجربه کسب میکنه که زندگیش رو برای همیشه تغییر میده. پس بیایم با هم همراه باشیم و برای شنیدن و دیدن فصل اول کتاب هابیت آماده شیم. امیدوارم از این ویدیو لذت ببریم و نظراتتون رو توی کامنت برام بنویسیم. حالا بیایم فصل اول رو شروع کنیم. فصل اول، مهمانی غیرمنتظره. روزگاری یک هابیت در سوراخی توی زمین زندگی میکرد. نه از آن سوراخ‌های کثیف و نمور که پر از دم کرم است و بوی لجن میده، و باز نه از آن سوراخ‌های خشک و خالی و شنی که تویش جایی برای نشستن و چیزی برای خوردن پیدا نمیشه. سوراخ از اون سوراخ‌های هابیتی بود و این یعنی آسایش. یک در کاملا گرد داشت مثل پنجره کشتی که رنگ سبز خورده بود، با یک دستگیره زرد و براق و برنجی درست وسط در به یک تالار لوله مانند شبیه تونل باز میشد. یک تونل خیلی دنج بدون دود و دم، با دیوارهای تخت کوب و کف آجر شده و فرش شده، مجهز به صندلی‌های صیقل خورده و یک عالمه گلمیخ برای آویختن کت و کلاه. این هابیت ما دلش قنج میزد برای دید و بازدید. تونل پیچ میخورد و تقریباً، اما نه کاملا مستقیم، در دامنه تپه، آنطور که همه مردم دور و اطراف به فاصله چندین و چند مایل به آن میگفتند تپه، پیش میرفت و تعداد زیادی در کوچک گرد داشت. اول از این طرف و بعد از طرف دیگرش رو به بیرون باز میشد. این هابیت ما بالاخانه نداشت. اتاق خواب‌ها، حمام‌ها، سردابه‌های شراب، انباری‌ها، جامه‌خانه ها، آشپزخانه، اتاقهای ناهارخوری، همه توی همون طبقه بود. و راستش رو بخوای توی همون دالان بهترین اتاقها همه دست چپ بود، چون اینها تنها اتاق خواب‌های پنجره دار بودن. پنجره‌های گرد قرنیزدار مشرف به باغ خانه و مرغزار آن سوی روی شیبی که به طرف رودخانه میره. هابیت ما هابیتی بود که خیلی دستش به دهانش میرسید و اسمش بگینز بود. بگینز ها از عهد بوق توی محله تپه زندگی میکردن و مردم خیلی حرمت و احترامشون رو داشتن، نه فقط به خاطر آنکه ثروتمند بودن، بلکه برای اینکه ماجراجو نبودن یا کارهای غیرمنتظره ازشون سر نمیزد. میتوانستی بی آنکه زحمت پرسیدن به خودت بدی حدس بزنی که یک بگینز به سوالات چه جوابی میدهد. این داستان بگینزی است که دست به ماجراجویی زد و یک دفعه دید کارهایی از او سر میزند و چیزهایی میگوید که پاک غیرمنتظره است. درست است که شاید احترامش را پیش در و همسایه از دست داد، اما در عوض، خب حالا بعد میبینیم که آخر سر در عوض چیزی نصیبش شد یا نشد. مادر هابیت مورد نظر ما لابد حالا میپرسید هابیت یعنی چی؟ خیال میکنم امروز روز اول لازم باشه که کمی وصف هابیت ها رو بکنم، چون آنها خیلی کمیاب و به قول خودشون از مردم بزرگ که ما باشیم گریزان شدن. هابیت ها مردم کوچکی هستند، تقریبا نصف قد ما و کوچکتر از دورف‌های ریشو. هابیت‌ها ریش ندارن. چیزهای خارق‌العاده و جادویی رو در آنها کم است یا نیست، مگر آن چیزهای کوچک و پیش و پا افتاده و روزمره که وقتی مردم بزرگ و ابلهی مثل من و شمای دست و پا چلفتی از راه میرسیم و مثل فیل سر و صدا راه میندازیم، طوری که آنها از یک فرسخی میشنوند، به آنها کمک میکند که بی سر و صدا و فوری غیبشان بزند. اگر اوضاع مساعد باشد شکمشان خیلی چربی میآورد. لباسهایی به رنگ روشن میپوشند، عمدتاً سبز و زرد. کفش پا نمیکنن چون پاشون به طور طبیعی کف چرمی مانندی داره و روی آن موهای انبوه و گرم و قهوه‌ای رنگی میروید که خیلی شبیه موهای سرشان است. انگشتان بلند و چالاک و سبزه و صورت مهربانی دارن و موقع خندهشون از ته دله. حالا اینقدر میدانیم که داستانمان را ادامه بدیم.
داشتم میگفتم که مادر این هابیت منظورم مادر بیلبو بگینز است، همان بلادانا توک افسانه‌ای بود، یکی از 3 دختر استثنایی بابا توک، رئیس آبیت هایی که آن طرف آب زندگی می‌کردند. و این آب که میگویم رودخانه کوچکی بود که از پای تپه میگذشت. این حرف سر زبان‌ها بود، البته بین خانواده‌های دیگر هابیت، که مدت‌ها پیش یکی از اجداد توکا احتمالاً یک پری رو به همسری گرفته. این حرف البته حرف مزخرفی بود، اما مسلم است که خلق و خوی آنها از یک لحاظ هابیتی نبود و گاه و بیگاه یکی از اعضای طایفه توکا به سرش میزد که برود و ماجراجویی کند. به طرز مرموزی غیبشون میزد و خانواده سر و صدای قضیه رو در نمی آوردن. ولی چه پنهان که توکا به اندازه بگینزها محترم نبودند، اما در ثروتمند بودنشان شکی وجود نداشت. بلادونا توک بعد از اینکه زن بانگو بگینز شد ماجراجویی رو بوسید و گذاشت کنار. بانگو یعنی پدر بیلبو مجلل‌ترین سوراخ هابیتی رو برای زنش ساخت و البته کمی هم از پولهای خود او کمک گرفت. ای ناقلا. و این سوراخ نه در زیر تپه و نه روی تپه و یا آن طرف آب لنگه نداشت و آن دوتا تا آخر عمر همانجا زندگی کردند. با این همه خوب که نگاه میکنی بیلبو تنها پسر بلادونا، اگرچه حرکات و سکناتش درست مثل نسخه دوم پدر قابل اعتماد و مرفه خودش بود، در سرشتش چیزی عجیب داشت که به توکا رفته بود، چیزی که منتظر فرصت بود تا خودش رو نشان بده. این فرصت هیچ وقت پیش نیومد تا اینکه بیلبو بگینز بالغ شد و سن و سالش تقریبا به 50 سال رسید و او هم همینطور در سوراخ هابیتی قشنگی که پدرش ساخته بود و من الان وصفش رو برایتان گفتم زندگی کرد، تا اینکه واقعا به نظر میرسید طوری آنجا لنگر انداخته که دیگر محال است تکان بخورد. اما دست بر قضا یک روز صبح، آن قدیم ها، زمانی که جهان در صلح و آرامش بود و زمانی که جار و جنجال کمتری بود و سبزی بیشتر و هابیت ها هنوز پرشمار و مرفه بودند، بیلبو بگینز بعد از صبحانه در خانه‌اش ایستاده بود و چپق چوبی خیلی بلندی دود میکرد، چپقی که تا دم انگشتای پای پرپشم و پیلی که داشت و تر و تمیز و برس خورده میرسید که سر و کله گندالف پیدا شد. و اما گندالف، اگر شما فقط 1/4 چیزایی رو که من شنیده بودید و تازه من همه شنیدنی‌ها رو نشنیدم، آن وقت دلتون رو برای شنیدن همه جور قصه عجیب و غریبی صابون میزدید. هر جا که پا میذاش سر راهش قصه و ماجرا سبز میشد، آن هم از نوع خیلی خارق‌العاده‌اش. سالهای سال بود، یعنی حقیقتش رو بخواید از زمان مرگ دوستش بابا توک پا در جاده پایین تپه نذاشته بود و هابیت ها تقریبا یادشون رفته بود که او چه ریختی است. زمانی که هنوز همگی آنها بچه هابیت های دختر و پسری بیش نبودن، جاده تپه را پیش گرفت و از آب گذشت و دنبال کاروبار خودش رفته بود. چیزی که بیلبو از همه جا بیخبر آن روز صبح دید. پیرمردی بود با یک چوب دست، کلاه بوقی آبی رنگی سرش گذاشته و شنل خاکستری رنگ بلندی پوشیده و شال گردن نقره‌ای دور گردنش آویخته بود و ریش سفیدش از روی آن تا پایین کمرش میرسید و یک جفت چکمه سیاه خیلی بزرگ به پا داشت. بیلبو گفت روز خوش و منظورش دقیقاً همین بود. خورشید داشت می‌درخشید و علف‌ها سبز بود، اما گندالف از زیر ابروهای پرپشتش که از لبه سایبان کلاه بیرون زده بود نگاهی به او انداخت. گفت منظورت چیست؟ روز خوشی برایم آرزو میکنی؟ یا منظورت این است که امروز روز خوشی است؟ چه من دلم بخواد چه نخواد؟ یا اینکه امروز حالت خوش است؟ یا اینکه روزی است که میشود در آن خوش بود؟ بیلبو گفت همه اینها با هم، و روز خوشی برای اینکه بیرون از خانه یک چپق چاق کنی و گپ بزنی. اگر چپق داری بشین و با تنباکوی من پر کن. عجله‌ای که نداریم، تازه اول صبح است. آن وقت بیلبو کنار در خانه‌اش روی صندلی نشست و پاهایش را روی هم انداخت و یک حلقه دود خاکستری و زیبا از دهنش بیرون داد که بی آنکه از هم جدا شود آرام به هوا بلند شد و پرواز کنان از روی تپه گذشت. گندالف گفت دست مریزاد، اما من امروز صبح وقت ندارم حلقه دودی توی هوا فوت کنم. دنبال یک نفر میگردم که بیاد و توی ماجرایی که دارم میپزم رفیقمان باشد، ولی مگر به این راحتی ها گیر میاد؟ خب خیال میکنم همینطور باشد. یعنی این دور و اطراف رو میگویم، ما سرمان توی لاک خودمان است
ماجرا میخوایم چه کنیم؟ ماجرا یعنی دردسر و اضطراب و اذیت و آزار. باعث میشود سر وقت به نهار نرسی. اصلا نمیفهمم چرا بعضیا کشته مردش هستن. آقای بگینز ما این را گفت و انگشت شست دستش را پشت بند شلوارش انداخت و یک حلقه دود حتی بزرگتر از قبلی از دهن بیرون داد. بعد نامه‌های صبح رو در آورد و شروع کرد به خواندن و وانمود کرد که دیگر به پیرمرد محل نمیذاره. به این نتیجه رسیده بود که آبش با او توی یک جوب نمیرود و میخواست شرش کم شود. اما پیرمرد تکان نمیخورد. تکیه داده به چوب دستیش ایستاده بود و بدون آنکه چیزی بگوید چشم دوخته بود به هابیت تا آنکه بیلبو کاملا معذب شد، طوری که خون خودش را میخورد. دست آخر گفت: روز خوش، ما اینجا ماجرا لازم ما نیست. متشکرم. می توانی آن طرف تپه یا آن ور آب بخت خودت رو امتحان کنی. و از این حرف منظورش این بود که بحث را خاتمه یافته تلقی می کند. گندالف گفت: روزخوش تو چقدر معنی‌های زیادی داره. حالا منظورت این است که میخوای از شر من خلاص بشی و تا من راه نیفتم حالت خوش نمیشه؟ نه اصلا، ابدا حضرت آقا. اجازه بدید ببینم. تصور نمی کنم شما را به اسم بشناسم. بله حضرت آقا، ولی من شما را به اسم میشناسم. آقای بیلبو بگینز. جناب عالی هم اسم بنده را میدانید، اما به جا نمی آورید که من مال این اسم هستم. من گندولفم و گندولف یعنی من. خب دوستان، ویدیو امروز ما به پایان رسید، اما این داستان هیجان انگیز ادامه داره. پس ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و با صدای منم همراه شده باشین. سایر قسمت‌های فصل یکم تو همین پلیلیست گذاشته میشه. اگه نظر یا پیشنهادی دارین خوشحال میشم توی کامنت بگین. همچنین اگه ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنین و روی دکمه سابسکرایب بزنین و اگه دوست داشتین زنگوله هم بزنین تا به محض اینکه ویدیو جدید منتشر میشه متوجه شید و با هم ادامه داستانو ببینید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.